الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. سوال آمده است که در آخر نماز سلام دادن را به دو طرف فراموش کردم و سلام نداده از نماز بیرون شدم، یعنی به ذکر کردن و به تلاوت و به دعا و غیر مشغول شدم و بعد از یک چند وقت فهمیدم که سلام نداده ام. آیا نماز من درست است یا نیست؟ بارک الله فیکم. البته تسلیمتین سلام دادن در آخر نماز به طرف راست و چپ این رکن نماز است. هر کسی که سلام دادن را فراموش میکند نمازش نماز نیست و باید گشته بخواند، اعاده بکند. و قول راجح همین است که حتی اگر انسان به یک طرف سلام بدهد، مثلا به طرف راست سلام داد و به طرف چپ سلام نداده از نماز بیرون شود، هم نمازش کامل نشده است، زیرا رکن را ترک کرده است و باید گشته نمازش را اعاده کند. بارک الله فیکم. در این مسئله حدیث صحیح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است که میگویند الصلاة تکبیرها التحریم و تحلیلها التسلیم. نماز حرام کننده اش، یعنی حرام کننده دنیا، حرام کننده بیرون چیز از نمازها، این تکبیر تحریم است. وقتی که انسان الله اکبر میگه و به درون نماز میدراید، تمام امور دنیا برایش حرام میشود و تو باید و تنها نماز را، عملها و رکنها و واجبات نماز را به جا بیاورد. دیگر عمل را انجام دادن در درون نماز جایز نیست. و از همین نماز چگونه بیرون می شود، چگونه نمازش کامل می شود؟ پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند و تحلیلها التسلیم. و گشته حلال می کند دنیا را برای انسان دو سلام دادن. این قول احمد ابن حنبل و قول شیخ الاسلام ابن تیمیه و دیگر از علمای سلف همین است که دو سلام دادن در آخر نماز این رکنی نماز است. بارک الله فیکم. و همین قول راجح است و هر کسی که یک سلام رو ترک میکند یا هر دو سلام رو ترک میکند نمازش رو گشته میخواند. بارک الله فیکم.